سلام، احوال شما چطورید؟ خوبید؟ همچنان فصل شکست نور هستیم. راجع به مباحث خیلی جذاب و زیبایی امروز میخوایم حرف بزنیم. اولی شکست نور در منشوره، همون پدیده‌ای که شما توی رنگین کمان بعد از بارش باران به شکل خیلی زیبایی میبینید. میخوایم امروز راجبش حرف بزنیم. همه اینا مربوط به شکست نوره. حالا شکست نوری که بچه‌ها بر اثر قطره‌های آب باران به وجود میاد، یعنی وقتی نور به یه قطره آب میتابه موقع خروج شکسته میشه. و همونطور که میدونیم بچه‌ها، نور سفید ترکیبی از 7 نور رنگیه. پس موقع خروج از این قطره آب نور تجزیه میشه به 7 نور رنگی. حالا بیاین اول توی یه منشور ساده اینو بهتون بگیم. بچه‌ها، منشور یه همچین شکلیه که دارای بعد یا در واقع ضخامته. وقتی نور رو به یکی از سطوح یک منشور میتابونیم، نور سفید فرض کنیم، این الان یه نور سفیده که به یک وجه منشور داره چی میشه بچه‌ها؟ تابیده میشه. میخوایم ببینیم که مسیر نور اولا در منشور به چه حالته و چه اتفاقی برای نور میفته و چرا تجزیه میشه. بچه ها، طبق معمول ما گفتیم که همیشه نقطه تابش رو که معلوم کردیم خط عمود رو باید رسم کنیم. خط عمود خطیه که به این وجه منشور شما حتما باید چی بشه؟ عمود بشه. این میشه زاویه تابشتون، یعنی زاویه بین پرتو تابش و خط عمود. نور در این حالت میخواد وارد منشور بشه، کمی بچه‌ها شکسته میشه. اول اگه ادامه مسیرش رو من رسم کنم، شما میبینید که چون نور داره از محیط هوا وارد منشور، حالا میتونه شیشه یا پلاستیک کاملا فشرده باشه میشه، یعنی داره از محیط رقیق وارد محیط غلیظ میشه. پس پرتو نور کمی به خط عمود نزدیکتر میشه. من حالا شکستش رو به این حالت براتون رسم کنم. به این ترتیب به خط عمود نزدیک میشه و وارد محیط شیشه یا منشور میشه. این دفعه بچه‌ها موقع خروج دوباره شما باید پرتو تابشتون که به هر نقطه‌ای رسید نقطه تابش رو معلوم کنین، خط عمود رسم کنین و بعد حالا پرتو خروجی رو بکشین. میدونید که همیشه اول امتداد پرتو تابش رو ما رسم می‌کنیم. میگیم این دفعه نور از محیط شیشه یا منشور میخواد وارد هوا بشه، یعنی از محیط غلیظ داره وارد محیط رقیق میشه. چون از غلیظ میره به رقیق، مطمئنا این دفعه از خط عمود دور میشه. میبینین همش ما به این مسئله داریم برمیگردیم. پس از خط عمود دورتر میشه و به این ترتیب از منشور خارج میشه. اگر نور شما سفید باشه و موقعی که داره شکست پیدا میکنه و شکسته میشه هم در این نقطه و هم در این وجه، دیگه بچه‌ها پرتو شما نور سفید نیست، نور در واقع 7 نور رنگیه: بنفش، نیلی، آبی، سبز، زرد، نارنجی و قرمزه. چون نور سفید ترکیبی از 7 نور رنگی همونطور که گفتیم و هر نور رنگی یه ضریب شکست مخصوص به خودش داره و اینکه سرعت نورهای رنگی با هم چیه بچه‌ها؟ فرق میکنه. پس موقعی که شکسته میشن، چون سرعتاشون فرق میکنه، چون ضریب شکستاشون فرق میکنه، در این حالت تجزیه میشن، از هم جدا میشن و شما اینجا 7 نور رنگی رو خواهیم داشت. هم گفتیم این اتفاق رو شما توی رنگین کمان میبینید که قطره باران حالا میشه حکم منشور شما، یا آویزای لوستری که توی خونه هاتون هستن توی زاویه های خاص به شما اینو میده که نور بهش میتابه. موقع خروج میبینین یه حالت رنگین کمان درش مشاهده میشه. این از شکست نور در منشور. بچه‌ها، هم مسیرش رو بلد باشین و هم تعریفایی که اینجا وجود داره. پاشیدگی نور تعریفیه که از این اتفاق در واقع تعریف میشه. میگیم وقتی نور سفید به یک وجه منشور میتابه،
نورهای رنگی از وجه دیگه خارج میشن، یعنی نور سفید تجزیه شد، پاشیده شد، به 7 نور رنگی تقسیم و تجزیه میشه. به این اتفاق میگن پاشیدگی نور. پس تجزیه نور سفید توسط منشور در واقع چی رو ایجاد میکنه؟ پاشیدگی نور. حالا اون نورهای رنگی حاصل از تجزیه نور سفید در منشور اسمشون چیه؟ بهش میگیم طیف نوری. طیف نوری اون نورهای رنگی هستن که موقعی که نور سفید داره از منشور خارج میشه شما مشاهده میکنید. اسمشو گفتیم چه رنگایی بود؟ بنفش و نیلی و آبی، سبز، زرد، نارنجی و قرمز. 7 نور رنگی. این هم شد تعریف طیف نور. بچه تا اینجا ما هرچی که گفتیم راجع به شکست نور بود و اینکه انواع و اقسام مدل های شکست نور رو براتون گفتیم. حالا میخوایم به یه مبحث بسیار جذاب برسیم، انواع عدسی ها رو به شما بگیم. 2 مدل بسیار سادهش رو بررسی میکنیم. عدسی ها میتونه ترکیبی از این مدل ها باشه، ضخامت بیشتر، ضخامت کمتر و به شکل‌های متفاوت مثلا عینک هایی که شما استفاده میکنین ساخته بشه. اولا بگیم ما 2 نوع مشخص از عدسی رو داریم، عدسی های همگرا و عدسی های واگرا. اولین چیزی که راجع بهشون باید بدونید اینه که هر عدسی بچه‌ها انگار تشکیل شده از چند تا تیغه متوازی و سطوح با شکل‌های مختلف که کنار هم قرارشون دادیم و این عدسی میتونه ساخته بشه از یک کره شیشه‌ای. اگر 2 طرف عدسیتون محدب باشه یعنی برجسته باشه به اون عدسی میگین عدسی همگرا و اگر 2 سطح کناری فرو رفته باشه اون عدسی میشه عدسی واگرا. همه چی بچه‌ها شبیه فصل 14 یعنی آینه هاست، اما با یه تفاوت بسیار کوچیک. اگه اون فصل خوب بلد باشین، حالا اگه ویدیوشو ندیدین حتما برگردین نگاه کنین، لایک و کامنت و سابسکرایب هم دوست داشتین بزنین و اگر هم دیدین که خیلی خوش با حالتون، اینجا کارتون چی میشه بچه‌ها؟ خیلی راحت میشه. این عدسی همگرا گفتیم 2 سطح برجسته داره و اینکه چرا بهش میگیم همگرا؟ به خاطر اینکه وقتی پرتوهای نور موازی به این عدسی میتابند بعد از خروج از عدسی همشون از یک نقطه عبور میکنن. اصطلاحاً میگیم پرتوهای نور به هم نزدیک میشن، همگرا میشن، گرایش به سمت هم دارن. پس به این عدسی میگیم عدسی همگرا که شکل قراردادی معمولا بچه برای راحتی کار این میشه شکل قراردادی عدسی همگرا، یعنی یه فلش چی؟ 2 طرفه. ولی در مورد عدسی واگرا کاملا برعکس. شما اگر حالا پرتوهای نور موازی بتابونید به عدسی واگرا تماما اینا از هم چی میشن بچه‌ها؟ دور میشن. این اتفاق یعنی این عدسی واگراست، یعنی پرتوهای نوری که بهش تابیدن رو از هم جدا میکنه، باز میکنه و شکل قراردادی عدسی واگران بچه‌ها به این حالته. این میشه شکل قراردادی عدسی چی؟ واگرا. در مورد عدسی همگرا و واگرا یه تفاوت مهم دیگه ای هم هست، اونم توی شکل ظاهریشه. اگه دقت کنی عدسی همگرا بچه‌ها در لبه ها ضخامتش بسیار کمه، در حالی که در مرکز و وسط عدسی ضخامت بسیار زیاده. درست برعکسش تو عدسی واگرا لبه ها ضخیم‌تره و در مرکز عدسی ضخامت چی میشه بچه‌ها؟ خیلی کمتره. حالا میتونیم اینا رو بزرگتر و کوچیکتر با فاصله های کانونی متفاوت بر حسب اینکه کجا میخواین از عدسی استفاده کنین از شکل های مختلفش هم استفاده کنین و به کار ببرین. امیدوارم این ویدیو به دردتون بخوره. بچه‌ها توی این فصل باید حتما همه شکل‌ها کشیده بشه. پرتوها رو درون تمام این شکلایی که ما میکشیم خودتون حتما رسم کنین، حتما تمرین کنین. اگر سوال و اشکالی بود میتونید توی کامنت ها بپرسین. ممنون از همراهیتون. خدا نگهدار.
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your face stuck in the mirror and I keep finding your hair. Got a big box in my closet with the fall pictures we took. Oh, and